سلام، من جواد قارایی هستم. یه ایرانگردم. ایران رو کشوری منحصر به فرد میدونم و قراره در سفرهایی که به بکرترین نقاط ایران دارم زیبایی‌های کشور عزیزم رو به شما هدیه کنم. کشوری که با تمام وجودم به اون افتخار میکنم. استان سیستان و بلوچستان یکی از زیباترین استانهای ایران جانه که در جنوب شرقی ترین نقطه از وطن قرار داره. این استان از شمال با استان خراسان جنوبی، از شمال غربی با استان کرمان، از غرب با استان هرمزگان، از شرق با کشور پاکستان و از جنوب با سواحل مکران و دریای عمان هم است. این استان در منطقه‌ای قرار داره که ایران رو به تمدن هند متصل میکنه و یکی از نقاط استراتژیک جهانه که همواره در تمام دوره‌های تاریخی منطقه‌ای مهم برای تجارت محسوب میشده. نام بلوچستان در کتیبه‌های میخی هخامنشی در بیستون و تخت جمشید ماکا یا مکه ثبت شده و در حقیقت استان 14 از تقسیمات در اون دوره بوده. هرودوت جغرافیدان و نویسنده یونانی هم این منطقه از ایران رو مکیا یا میکیان معرفی کرده. این نام‌ها تا پیش از ظهور اسلام میون مردم محلی معمول بود، اما در قرن اول هجری و با ورود اسلام به ایران نام این منطقه به مکران تغییر پیدا کرد. سیستان و بلوچستان کنونی بین سه کشور ایران، افغانستان و پاکستان تقسیم شده. هرچند به این بخش از سرزمین‌ها که قوم بزرگ بلوچ در اون سکونت دارن روزگاری مکران گفته میشد. اما روزگاری تمام منطقه مکران متعلق به ایران جان بود و تک تک بلوچ‌های افغانستان، پاکستان و ایران به عنوان قومی متحد و ایرانی الاصل در ایران جان در کنار هم زندگی می‌کردند. شوربختانه در زمان حکومت قاجارها و سلطه‌گری انگلستان پس از تأسیس کمپانی هند شرقی توجه انگلیسی‌ها به بلوچستان بزرگ که شاهراه ارتباطی بین اروپا و هند بود جلب شد. مأموریت حکام اون زمان که به نوعی با حمایت انگلستان بر روی کار اومده بودند این بود که میبایست بلخ، سیستان، بلوچستان و قندهار رو که محور مواصلاتی اروپا، آسیای مرکزی و هند بود به تصرف در بیارن و به این ترتیب دیوار دفاعی هند رو برای انگلیسی ها پیریزی کنن. هرچند به دلیل مقاومت شجاعانه مردم این مناطق انگلستان نتونست به اهداف صلح جویانه خودش دست پیدا کنه، اما شوربختانه قراردادی به نام گلدسمیت که طراحی فردریک جان گلدسمیت انگلیسی بود توسط ناصرالدین شاه قاجار به تصویب و امضا رسید و باعث جدایی مکران و بخش بزرگی از سیستان و بلوچستان از ایران جان شد که امروزه شامل ایالت‌های بلوچستان و پختونخوا در پاکستانه و با ابعاد انعقاد قرارداد ننگین دیگه‌ای توسط ناصرالدین شاه قاجار بخشی از شمال استان سیستان و بلوچستان هم به افغانستان واگذار شد. من این بار به جنوب شرقی ترین نقطه کشور عزیزمون ایران جان در استان سیستان و بلوچستان سفر کردم. جایی در نزدیکی سواحل بی‌نظیر و زیبای روستای جد. مردم محلی قبلا به اینجا میگفتن گود، ولی بعد از مرور زمان به جد تبدیل شده. حالا دلیلش چیه که به جد تبدیل شده من نمیدونم، اما به خاطر اینکه این منطقه کاملا گودتر نسبت به کوهستان‌ها و فضای پیرامونش هست مردم اینجا بهش میگن جد و یکی از کم نظیرترین چشم‌اندازهای طبیعی کشورمون دقیقاً در همین منطقه یعنی جد قرار گرفته.
سواحل دریا همواره یکی از جاذبه‌های جذاب برای گردشگران جهانه. اما این سواحل شنی و طلایی وقتی بسیار جذابتر میشه که افزون بر بکر بودن و تمیزی، از آب و هوایی مطبوع، دریایی نیلگون، تپه‌های ماسه‌ای، نخلستان‌های سرسبز و مردمانی میهمان نواز و مهربان برخوردار باشه. میشه گفت که همه اینها نمیتونه به راحتی در یک جا دیده بشه، اما در سواحل جد در مکران سیستان و بلوچستان همه این جاذبه ها یک جا در کنار هم گرد اومده و فضایی بسیار زیبا رو برای جذب گردشگران و عاشقان طبیعت فراهم کرده. ریگستان جد به نوعی بخشی از جغرافیای کویری به حساب میاد. از ویژگی بیابانها و کویرها، کمبود آب و فقر خاکه و همین موضوع باعث میشه تا طبیعت بیابانها بسیار شکننده و آسیب پذیر باشه. به همین خاطر برای طبیعتگری در بیابانها باید بیشتر مراقب طبیعت و پوشش گیاهی و جانوری اون بود. به عنوان مثال، به هیچ عنوان نباید در بیابانها از چوب حتی خشک درختان اندکش برای روشن کردن آتش استفاده کرد و به هیچ عنوان نباید با خودرو از روی بوته‌ها و پوشش گیاهیش عبور کرد. افزون بر این، ایجاد سر و صدا در طبیعت باعث آسیب به حیات وحش خواهد شد. اما نکته بعدی اینه که شبانی طبیعتگردان هم در چنین طبیعت آسیب پذیری به دلیل رهایی فضولات انسانی در طبیعت، افزون بر آلودگی خاک، میتونه باعث مرگ و میر حیوانات منطقه بشه. یکی از جاذبه‌های ریگستان جد نخل‌های سرسبز خرماست. نخل خرما در سیستان و بلوچستان و سواحل مکران به نوعی درخت زندگی محسوب میشه و در زندگی اهالی منطقه نقش بسیار مهمی ایفا میکنه. این درخت همیشه در 4 فصل سال سبزه و اصلا خزان نداره و البته استقامت بسیار بالایی هم در برابر شرایط آب و هوایی گرم داره. از دیرباز میوه نخل یعنی همون خرما به عنوان میوه استراتژیک غذای اصلی ساکنان مکران بوده. هموطنان بلوچمون در اینجا به جز خرما برای خوراک از برگ و شاخه‌هاش هم برای خونه‌سازی و حصیربافی استفاده میکنن و یکی از مهمترین اجزای زندگی اونها در طبیعت سیستان و بلوچستانه. پیدایش خرما در جهان از دوران دوم زمینشناسی آغاز شده، اما زمان پی بردن انسان به ارزش غذایی اون به 6000 سال پیش از میلاد برمیگرده. در حال حاضر خرما در هر 5 قاره دنیا و در بیش از 34 کشور کشت میشه. طبق روایت موجود بیشترین گیاهی که در قرآن کریم از اون یاد شده درخت نخله که این مسئله نشون دهنده اهمیت این درخت در دین مبین اسلام و زندگی انسانه. در حال حاضر ایران در بین 3 کشور برتر صادرکننده خرما در جهان قرار داره و با مصر و عربستان در حال رقابته. به به، این نخل‌های زیبا طبیعت کویری جد در جنوب استان سیستان بلوچستان رو واقعا به تکامل رسونده و یک چشمانداز فوق‌العاده بی‌نظیری به وجود آورده و اینجا جون میده برای اینکه کنار این نخل زیبا استراحت کنم. آخه خدای شکرت، چقدر پاکه اینجا هواش. آی خدا، این نخل چقدر با برکت و چقدر با اهمیته. تأثیر نخل در میون مردم دنیای باستان به قدری بوده که در معماری کاخها و معابد و حتی تخت‌های سلطنتیشون در دوره سومریان و بابلیان با برگ‌ها و شاخه‌های درخت نخل اونها رو تزیین می‌کردن. سومریان نخل رو خیلی مقدس میشمردن و اون رو مایه برکت میدونستن. نخل برای کلاییان یک الهه بوده. بابلیان خدای مخصوصی برای نخل داشتن و آشوریان هم از خرما به عنوان شیرینی توی مجالس شادشون استفاده میکردن و این نشون دهنده اینه که چقدر نخل و میوه‌اش یعنی خرما برای مردمان این سرزمین هایی که بسیار هم وسیع بوده مهم و با ارزش بوده.
واقعا هیچ چی به اندازه خرما و آجیل و میوه توی طبیعت به آدم نمیچسبه. هندوها شرط برکت رو در خاندان عروس و دوماد وجود خرما میدونستن. عرب‌ها هم خرما رو تنها ماده تغذیه مردم میدونستن و اون رو درخت زندگی مینامیدن و ایرانیان به خصوص مردم جنوب کشورمون نخل رو تنها میراث پس از خودشون در حقیقت میدونستن و اون رو درخت وفاداری و زندگانی مینامیدن. نخل خرما در تمام دنیا بسیار با ارزشه و مثل انسان از جفت نر و ماده تشکیل شده و واحد شمارش اون هم باید بدید که درست مثل انسان نفره. وای خدای من، نگاه کنید طبیعت اینجا چه چشمانداز و درس بسیار بزرگی برای انسان به وجود آورده. اینجا مسیر عبور بارونیه که در سطح منطقه جاریه و درست در همینجا نخل‌های بسیار زیاد و کهنسالی وجود داره. جریان قوی آب خاک اطراف این نخل‌ها رو با خودش کاملا به دریا برده و ریشه‌های این نخل‌ها تا 2 متر بیرون زده. اما نخل‌ها با امید و انگیزه بسیار زیادی که برای زندگی و زنده موندن داشتن، ریشه‌های جدیدی رو تولید کردن و به سمت عمق خاک بردن تا زنده بمونن و پابرجا باشن و این یعنی در بدترین و سختترین شرایط امید همیشه برای زندگی باقیه. و نکته جالب دیگه این که اینجا الان یه چاه وجود داره، درست توی طبیعت کاملا کویری و بیابونی سواحل زیبای جود نخلستان‌های بسیار زیادی قبلا وجود داشته، اما الان تعدادش یه خورده کمتر شده و یکی از دلایل مهمی که توی این کویر و توی این نخلستان‌ها میون این ریگستان بسیار وحشی نخل‌های زیادی قبلا وجود داشته و همچنان هم الان تعداد زیادی وجود داره، وجود آب شیرین بوده. اما چطور ممکنه که درست در 150 متری دریا هر جایی که مردم اینجا میکندن به آب شیرین میرسن و این یکی از معجزاتیه که تو طبیعت اینجا وجود داره و درست اینجا کنار این نخلستان که حدود 150-60 متر بیشتر با دریای عمان فاصله نداریم که آب بسیار شوری داره، فقط کافیه 1.5 متر زمین رو بکنیم تا به آب شیرین برسیم. باورتون میشه؟ همه این نخل‌ها با آب شیرین همین منطقه آبیاری میشده، فقط 1.5 متر. و این آب شیرین چاهیه که درست در کنار ساحل بسیار شور و دریای شور عمان وجود داره. بسم الله. آبش واقعا شیرینه، باورم نمیشه. اینجا وسط کویر. چه گواراه. دلیل زنده موندن این نخلا همین آب شیرین بوده. اگر هنگام جابجایی سر نخل صدمه ببینه خشک میشه، به خاطر اینکه در سر نخل ماده‌ای وجود داره به نام کچ که مانند مغز انسانه و نام دیگه‌اش البته پنیر خرماه یا پنیر نخله که در واقع ماده اولیه تشکیل تنه و برگ‌های نخل پیش از مرحله چوبی شدنشه. درخت نخل مانند انسان توی آب خفه میشه و اگر آب از سر نخل بگذره مرگ درخت نخل حتمیه. سر هر درختی رو که قطع بکنید یا بزنید شاخه های بیشتری میده، برگ های بیشتری میده و رشد بیشتری میکنه، به جز نخل که اگر سر اون رو بزنیم درست مثل انسان میمیره و دیگه به وجود نمیاد و دیگه شاخ و برگ نمیده. امروزه بیابانها در حال تبدیل شدن به اهداف محبوب گردشگری بسیاری از گردشگرانند. آرامش، سادگی و جذابیت کویر هر انسانی رو محو و سحر میکنه. بیابانگردی سختی ها و چالش های خودش رو داره، اما سفری پر ماجرا و بسیار لذت بخشه، چرا که از طبیعت خاص و آرام بخشی برخورداره. انتخاب زمان درست مهمترین نکته سفر به کویرها و بیابان هاست.
کویرها پوشش گیاهی بسیار ناچیزی دارن و همین مسئله باعث میشه در طول روز نور خورشید به صورت مستقیم به خاک بتابه و باعث گرمای شدید و آسیب به پوست بدن انسان بشه. ببینید کجا وایسادم، چه چشمانداز بی‌نظیریه. یه طرفم کاملا دریاست و پر از آبه و یک طرف دیگه کاملا طبیعت کویری و بیابونی داره و پر از رمل و شن و ماسه است که تلفیق این دوتا در کنار همدیگه واقعا آدمو به وجد میاره. اینجا جون میده برای استراحت. و یه نکته جالبی که توی بیابون‌ها وجود داره و کویرها، این اختلاف دمای روز و شبه و توی شب میتونه خیلی دما بیاد پایین و خیلی سرد بشه، الانم زمستونه، اما تو همون زمان، یعنی تو همین زمستونی که من دارم اینجا بیابان نوردی، بیابان گردی یا کویرگردی میکنم، اختلاف دما توی زمستون خیلی میتونه زیاد باشه. مثل الان شب فکر میکنم هولوش 10 درجه بالای صفر بود اینجا و الان که هولوش ساعت 11 ظهره دمای هوا دقیقاً نگاه کنم 21 درجه بالای صفره و این اختلاف دما خیلی جذابه. البته میتونه آدمو اذیت بکنه به شرط اینکه لباسای خوب همراهمون نداشته باشیم، که من همیشه توی طبیعت لباسای طبیعت گردی برای اون منطقه و برای اون کار رو همیشه همراهم دارم. برای بیابون گردی و کویرگردی حتما خوبه که آدم هم لباس گرم داشته باشه هم لباس خنک، برای اینکه توی روزها هوا خیلی گرم میشه و توی شب خیلی سرد میشه. بنابراین آدم باید وقتی که توی کویر و بیابون میاد حتما لباسای متنوعی داشته باشه. در کنارش عینک و کلاه جزو نکات خیلی خیلی مهمی که آدم باید همیشه به همراه داشته باشه. خب یکی از نکاتی که خیلی مهمه آدم توی طبیعتگردی و مخصوصا توی بیابون‌ها و کویرها رعایت بکنه ضد آفتابه. الان وقت تمدید کرم ضد آفتابه، به خاطر اینکه آفتاب میتونه خیلی خطرناک باشه برای پوست آدم و حتی سرطانزا باشه، آفتاب زیادی که روی پوست میخوره و هر 1 ساعت و 2 ساعت یک بار آدم باید ضد آفتابش رو تمدید بکنه که به پوستش آسیبی وارد نشه. و من همیشه توی طبیعت به خودم کرم ضد آفتاب دارم. اما در کنارش مخصوصا توی بیابون‌ها چه خوبه که آدم 2 نوع عینک داشته باشه، یکی عینک آفتابی و یه نوع دیگه عینک آفتابی که برای باد توی شن و ماسه باشه، به خاطر اینکه این عینک از اطرافش کاملا شن و ماسه توی بادی که اینجا میوزه و شن و ماسه رو آسمون پر میکنه به چشم آدم میخوره. اما یه عینک دیگه ای دارم که همیشه من اون رو با خودم همراه دارم، مخصوصا تو طبیعت بیابونی و کویری، و اینو نگاه بکنید دور تا دورش یک فومی وجود داره و یک در حقیقت پلاستیکی وجود داره که دور تا دور چشم آدمو میپوشونه و اجازه نمیده که حتی یک ذره از شن و ماسه توی باد به چشم آدم نفوذ بکنه و باعث آسیب چشم بشه. و خیلی خیلی خوبه که آدم توی طبیعت همیشه با خودش یک کارت داشته باشه، یک چاقوی چند کاره یا داشته باشه که بتونه اگر جایی نیاز داشته شه کاری باش انجام بده، برای خوردن میوه، برای بریدن گوشت یا برای کندن یک وسیله‌ای که مورد نیازش هست از کارت استفاده بکنه. و یه چیز دیگه‌ای که من همیشه توی طبیعت با خودم دارم یک دستمال گردن یا دستمال سره که با این هم میتونم جلوی آفتاب رو روی گردنم بگیرم که گردنمو نسوزونه، هم میتونم این رو کاری بکنم که دور تا دور صورتم بپوشونم و جلوگیری بکنه از شن و ماسه‌ای که به صورتم میخوره یا حتی از آفتاب و سرما، و هم میتونم روی سرم کاملا بپوشونمش و هم جلوی سرما رو تا حدودی میگیره و هم جلوی شن و ماسه‌ای که به سر صورتم میخوره توی مناطق کویری. و این خیلی مهمه که از وسایل بسیار کارآمدی توی کویر یا توی هر طبیعت، توی هر شکل، به هر مکانی که آدم میره، توی هر فصلی استفاده بکنه. مثلا توی زمستون باید حتما لباس گرم و خوب و دستکش و کلاه همراهمون باشه. توی تابستون باید لباسای نخید همراهمون باشه و آستین بلند باشه که آفتاب نسوزونه و حتما از ضد آفتاب چه توی زمستون و چه توی تابستون استفاده کرد. و یکی نکته دیگه این که از خوراکی‌های خیلی خوب انرژیزا که چربی کمتری دارن و دیرتر و زودتر توی دستگاه گوارش هضم میشه استفاده بکنیم. بهترین زمان برای سفر به طبیعت کویری و بیابانی فصل پاییز و زمستونه، چرا که دمای هوا در این زمان قابل تحمله. اما دمای هوا در شب‌های سرد بیابونی پایینه و میتونه باعث ناراحتی گردشگران بشه.
چشماندازهای شگفت‌انگیز و جاذبه‌های سحرانگیز زمین شناختی و جاذبه‌های طبیعت‌گردی فراوان در منطقه جد زیبایی اینجا رو دوچندان کرده، به طوری که سواحل زیبای این منطقه مکانی مناسب برای توسعه و ترویج ورزش‌های آبی و ساحلیه. میلیون ها سال پیش تمام این مناطق در سواحل مکران زیر دریا بوده و با پسرفت آب دریا این خشکی ها پدیدار شدن. بخشی از این سواحل در ارتفاعات بالاتری قرار داشتن، اما بخشی از اونها، یعنی اینجا درست همین منطقه‌ای که من ایستادم به نام جد یا گود، در ارتفاعات گود و پایینتری قرار داشتن. در همین زمان بادهای تندی به نام بادهای مونسون از سمت اقیانوس هند که بیشتر در تابستان میوزه، شن و ماسه های منطقه رو از مناطق بالاتر به سمت این منطقه جابجا کرد و در نهایت جابجایی ماسه های روون به ساحل جد یا همون گود باعث پدیداری این چشمانداز بسیار زیبا در کنار دریای عمان در سواحل مکران شد. یعنی ابر و باد و مه و خورشید و فلک دست به دست هم یکی از کم نظیرترین چشماندازهای طبیعی رو در ایران جانمون در جنوب استان سیستان و بلوچستان برای ما به وجود آورد که باید واقعا با همه وجودمون قدرش رو بدونیم و خدا رو سپاسگزار باشیم.